لایه اول بادوم پوست گرفته شده، گوجه گیلاسی، کلم بنفش، خیار، هویج و کاهو. به رنگ بندیش هم سعی کنین که دقت بکنین. حالا شما از هر نوع سبزیجاتی که بخواین میتونین استفاده کنین. البته حواستون باشه اگه از کاهو استفاده میکنین حتما آخرین لایه باشه. این شیشه‌های سالاد رو میتونین آماده بذارین توی یخچال که خیلی راحت بهش دسترسی داشته باشین. یا روی میزتون موقع که مهمون دارین بذارین که خیلی شیکه. برای سسش هم از سیر، آب لیمو ترش تازه، تخم گیشنیز، نمک و فلفل سیاه استفاده کردم. اینا رو با هم میکس میکنین. بعد به این ترکیب نعنا و گیشنیز و جعفری هم اضافه میکنین همراه روغن زیتون. و بعدم سس رو بریزین روی سالاد و نوش جان کنین. ممنونم که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خوشحال میشم که نظراتتون رو توی کامنت با من در میون بذارین. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لایک کنین و با زدن دکمه سابسکرایب از من حمایت کنین. دکمه زنگوله هم روشن کنین که هر موقع ویدیو جدید گذاشتم با خبر باشین.